یک روز پس از پاسخ موشکی ایران به بغداد، منافقین که رسما به ستون پنجم عراق تبدیل شدند با منفجر کردن بمبی مهیب نماز جمعه تهران را به خاک و خون میکشند. واکنش امام جمعه و مردم تحسین امام را برمیانگیزد. مرحوم آیت الله کاشانی چطور؟ مرحوم آیت الله کاشانی یه فرد مکتبی بود. الله اکبر، الله. مرگ بر امریکا! رئیس جمهور اسلامی ایران به بیاناتشان ادامه میدهند. این صدای انفجاری که رخ داد مربوط به یک حرکت منافقانه رذالت آمیزی بود که در بحبوحه جنگ این مردم عوامل و مزدوران خائن استکبار جهانی در نماز جمعه این بمب دستی رو کار گذاشته بودند. ندیدم حتی یک نفر را که یه تزلزلی درش پیدا باشد. و اون وقت امام جمعه اونطور با اون طنین قوی صحبت کرد، مردم با اونطور گوش کردن، اونطور فریاد زدن که ما برای شهادت آمدیم.